هر انسان مسلمان میخواهد و آرزو میکند که گناهان او از نامه اعمالش پاک شود و در پیشگاه الله متعال مقام و مرتبه اش بلند شود. این کاری مشکلی نیست. هر یکی ما و شما می توانیم یک عملی انجام دهیم که گناهان ما از نامه اعمالمان پاک شود و مقام و مرتبه ما در پیشگاه الله متعال بلند شود. آیا می دانید آن عمل کدام است؟ آن عمل صلوات فرستادن به پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم است. پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم می فرمایند هر کس بر من یک صلوات بفرستد خداوند بر او 10 صلوات می فرستد و 10 گناهش بخشیده می شود، یعنی 10 گناه از نامه اعمال او پاک می شود و در پیشگاه خداوند مقام و مرتبه اش 10 درجه بلند می شود. و در روایت دیگر آمده است و در نامه اعمال او 10 ثواب نوشته می شود. روایت احمد و نسائی. بعضی مفسرین فرمودند که صلات از جانب الله متعال رحمت است، یعنی وقت انسان مسلمان به پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم یک بار صلوات فرستد، الله متعال به او 10 بار صلوات می فرستد، یعنی 10 مراتبه رحمت الله متعال شامل حال او می شود. و این چه خوش نصیبی است که رحمت الله متعال شامل حال بنده اش بشود. خداوند متعال همه ما و شما را توفیق صلوات فرستادن به پیامبر خدا رحمت عالمیان صلی الله علیه و سلم را نصیب و روزی بگرداند و همه ما را از جمله پیروان سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم بگرداند. آمین یا رب العالمین. والسلام علی من اتبع الهدى.